اینجا جاییه که بهش میگن دروازه آسمون و به نظرم اسمش برازنده شه. این یه غار طبیعی درست وسط آسمون و قدیمی‌ها باور داشتن که وقتی مه و ابر و خورشید با هم اینجا همپوشانی داشته باشن انگار خود آسمون دروازه‌شو رو باز کرده و دقیقاً اسم تیانمن هم به همین معنیه، دروازه آسمون. جالبه که قدیم‌ترها مخصوصا تعداد زیادی راهبه می اومدن اینجا و از این 999 تا پله بالا میرفتن چون اعتقاد داشتن اگه بتونی بری بالا دعات به خداوند نزدیکتر میشه. حالا اگه تو اینجا بودی چه آرزویی میکردی؟